موضوع من دستگیری و سخاوت مسیر به سوی بهشت است. دستگیری و سخاوت مسیری به سوی بهشت است که الله رب العزت و الجلال این صفت را نصیب ما و شما بگرداند و ما را شجاع بگرداند که ما بتوانیم این کار را انجام بدهیم. چون سخاوت زدش بخل است. امروز اکثر مردم این صفت را دارند، صفت بخل را، در حالی که رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم می فرماید صلاح اول هذه الامه الزهادة والیقین. اولین اسباب اصلاح امت، اولین سبب، نخستین سبب اصلاح این امت از زهادت و الیقین، یکیش زهد و تقواست و دیگرش یقین است. یقین و باور درست به الله رب العزت و الجلال. و هلاکها بالبخل والعمل. و هلاک این امت، از بین رفتن این امت، نابود شدن این امت به دو صفت دیگر است. یکی به بخل است و یکی دیگر به آرزوهای دراست. به بخل، به آرزوی دراست. امروز هر دوی این دو تا صفت بد در میان امت جان گرفته. در میان میلیون ها نفر دو تا نفر پیدا نمی کنی که آرزوی دنیا نداشته باشه. حتی از پیرمرد 80 ساله هم بپرسی دوست داری بمیری؟ میگه نه، دوست ندارم بمیرم. باشم 100 سال دیگه در دنیا. با همه درد و رنجش میگه به دنیا ما باش. و بخلا آنقدر در میان امت ریشه کرده که خیلی ها به زن خود هم بخیلی میکنن، به فرزندان خود هم بخیلی میکنن، فقط امانت را جمع میکنن، امانت نگه میدارن، بعد از اینکه مردن پس این امانت به دست دیگران از او استفاده میکنن. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود دو تا صفتی که نخستین سبب اصلاح امت است و این سبب میشه که امت اصلاح شود. یکیش زهادت است. زهادت زهد داشتن، متقی بودن، پرهیزگار بودن. باز این به این معنا نیست که کسی متقی باشه از مال دنیا استفاده نکنه. نعم المال صالح لرجل صالح. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه چه خوب است مال که پاک است برای مرد پاک. چه خوب است مال پاک برای مرد پاک. پس وقتی محبت دنیا در دل پیدا شد، وقتی محبت دنیا در دل وارد شد و ما شفته دنیا گردیدیم، یک پدیده شوم بد دیگه از این تولید میشه. یک چیز دیگه از این بیرون میشه، او به نام حرص است. کیرم ضد سخاوت است. ایرم ضد سخاوت است که وقتی پیدا شد حرص به دنیا. و همون خاطر است که در حدیث امام بخاری رسول پاک صلی الله علیه و سلم میفرماید اگر یک وادی از طلا، یک دره از طلا برای اولاد آدم داده شود، آرزو میکنه دره دیگر داده شود. اگر دو تا دره برش داده شود از طلا که کل کوه از طلا باشه، میگه سومش باشه. و او هیچ وقت سیر نمیشه. و در حدیث میاد، در اخیر حدیث فقط خاک شکمش پر میکنه و خاک شکمش سیر میکنه. چی معنا؟ بعد از اینکه مرد و سیر میشه. دیگر هر چی از این دنیا برایش بدهیم کم است. چون حرص یک مرض است. این مرض که آمد قناعت میره. وقتی حرص آمد جای قناعت را گرفت، کل دنیا را برش میده کم است. او تلاش میکنه برای به دست آوردن بیشتر. مثل یک حیوان تشنه‌ای که در بیابان دنبال آب میرود، سراب را میبینه. سراب خود میفهمه. وقتی هوا بسیار گرم شد، در نیمه های روز در بیابان خشک وقتی نگاه بکنی، فکر میکنی که در مسیر دور آب معلوم میشه. این میگن سراب. حیوان تشنه وقتی در بیابان دنبال آب میگرده، هر جایی که سراب میبینه بسیار به سرعت به سمتش میرود که آب پیدا میشه. اونجا آب بنوشون میرود که آب وجود نداره. این فریب است. انسانی که حریص است مثل همین حیوانی که در بیابان دنبال آب میگردد،
این هم به دنبال مال دنیا میگرده. هر سمتی که سراب میبیند به سمتش میرود. او چون قناعت نیست. وقتی حرص آمد حلال و حرام دیگر امتیازش باقی نمیماند. کسی دنبال حلال و حرام نمیگرده، میگه جمع بکنم. اما امروز ما میریم روی سخاوت صحبت میکنیم. دستگیری و سخاوت مسیر به سوی بهشت است. ای عزیزم، سخاوت مثل آب است. وقت آب را به زمین رها بکنی، با انعطاف پذیری، با مهربانی و شفقت آب حرکت میکنه. در کجا رفته می نشینه؟ در زمینی که پخش باشه. سخاوت مثل آب است. حالا ما امروز خیلی ها تلاش میکنیم به خدا برسیم. ما امروز مردم به دنبال است که ما به خدا برسیم. تو گمان مبر که یعنی به خدا رسیده باشی. تو ز خود نرفتی بیرون، به کجا رسیده باشی؟ هنوز تو غرق خودپرستی ها هستی، غرق درون خود هستی. تو در دریای از حرص و در دریای از بخل و در دریای از عجب و در دریای از محبت دنیا غوطه‌ور هستی. تو گمان مبر که یعنی به خدا رسیده باشی. 2 رکعت نماز بعضی ها میخوانن، از مسجد رفته بیرون میگه قبله شگاف شد، کلید را ما به دست گرفتیم، در حالی که برادرش نان خوردن نداره. این پولش از صندوق سر کرده. بچه خانش 9 سال است، 8 سال است، 7 سال است، نامزاد است. او به نامزاد حلال خود رسیده نمیتونه. این پولش در صندوقش سر کرده و فکرش همیست که کل دین میریش است، کل دین یک دونه کلاه ماندن است، کل دین یک امامه است، کل دین 4 رکعت نماز است، کل دین یک عمره کردن است. همین تمام شد. تو گمان مبر که یعنی به خدا رسیده باشی. تو ز خود نرفتی بیرون، به کجا رسیده باشی؟ پس ما امروز از سخاوت صحبت میکنیم. رسول پاک صلی الله علیه و سلم میفرماید الید العلیا خیر من ید السفلی. دست بلند بهتر است به پیشگاه خدا از دست پایین کرد. چه معنا؟ دستی که انفاق میکنه، دستی که میبخشه، دستی که بذل دارد، دستی که صدقه در راه خدا میدهد، این به پیشگاه خدا بلندتر است از دستی که میگیره. الید العلیا خیر من ید السفلی. دست بلند بهتر از دست پایین است. ای مسلمانا، هیچ مسیر کوتاه‌تر به بهشت، این جمله یادتون نره، هیچ مسیری که کوتاه‌تر تو را وصل میکنه به بهشت از مسیر صدقه وجود ندارد. بگو یک بار الله اکبر. هیچ مسیری که کوتاه‌تر باشد و تو را به بهشت وصل بکنه از مسیر صدقه وجود نداره. ان بدلاء امتی لم يدخلوا الجنه بکثرت الصلاه ولا صيام. ابدال امت من به کثرت نماز و به کثرت روزه داخل بهشت نمیشوند. خیلی به چی چیز داخل بهشت میشوند؟ به سخاوت نفس، به سخاوت. اگر میخوای از گناه نجات پیدا کنی، دیوار در برابر گناه قرار بدی، سخاوت داشته باش، دستگیری داشته باش. از اون داشته خودت، از اندازه‌ای که داری از اون بیشتر الله از ما تو تقاضا نداره. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. به اندازه وسع و توان الله از تو درخواست میکنه. اگر تو 10 افغانی داری، 1 افغانی صدقه بدی، 1 افغانی سخاوت. در حدیث میآید اونی که 1000 صدقه میدهد ولی فقیر است، یکی دیگر 1,00,000 صدقه میدهد غنی است. همین 1000 که صدقه میدهد ثوابش بیشتر از اون 1,00,000 است. اول الله جل مجدو از دلهای ما میپذیره، اخلاص ما، عمل ما را برکتش کلام میکنه، نیت ما، عمل اندک ما را بزرگ میکنه. کسی به یک نیت درست و نیت خیر در مسیر روان هست، سگ تشنه ای را پیدا میکند، از موتر و بایسیکل و موتورسایکل خود پایین میشود، 1 دانه آب میخرد 10 افغانی پیش همین سگ میگذارد که از آب استفاده بکنه، چون تشنه است. امید برده میشه که الله رب العزت و الجلال از الف تا یا گناهش کل شهر رو بدبین، از الف
تا یا تمام گناه عمرش به یک بارگی پاک بکنه. مثال هم داره. حدیث امام بخاری زن فاحشه در بنی اسرائیل از مسیر عبور میکرد، دید که سگ تشنه کنار چاه افتاده هست، از تشنگی همین خاکی که در زمین هست همون رو میلسه. این بوتای خود کشید و همراه چادر خودش چاهای همون سرزمینی که زندگی میکردن من 1 متر و 2 متر بوده، مقدار آب کشید آمد جلب سگ گذاشت. رسول صلی الله علیه و سلم میگه با برکت همین کار الله رب العزت و الجلال مومسات در حدیث میگه همین زن فاحشه را بخشید. ببین نیت و اخلاص، مهربانی و شفقت و کار به خاطر رضای الله رب العزت و الجلال قرار دادن. امام شعبی را رحمت الله علیه را در خواب دیدن که الله با تو چی معامله کرد. گفت رب العزت و الجلال من نمازهای خود را به الله پیش کردم مشکلات داشت، چندین سال تدریسی که من کرده بودم پیش کردم مشکلات داشت، عبادتهای من هیچ جایش میلنگید، از کل اینها ناامید شدم. به من گفت شعبی از این بیشتر بیاور، چیزی داری؟ گفتم بار الهی که چیزی یاد من نمیآید. گفت هر طاعت و هر بندگی که کرده بودم به الله پیش کردم، قابل قبول نبود. میگه گفتم بار الهی برای چی مرا بخشیدی؟ گفت یک کار کردی که فراموش کردی، به خاطر اون تو را بخشیدی. گفت در هوای سرد زمستان از مسیر میگذشتی، این توله خرد پیشک، چوچی پیشک دیگر جای افتاده بود، آنقدر سردی به این تاثیر کرده بود که نمیتونست حرکت بکنه، قریب الموت بود. تو این را برداشتی داخل آستین خود گذاشتی و بعد غذایش دادی، گرمش کردی، در جای گرم گذاشتی. با برکت همون شفقت و مهربانی به اون مخلوق من امروز تو را بخشیده. سبحان الله. طرف ما کی است؟ بلند بگو کی است؟ الله. و بها یک بار من نگفتیم با بها نمیدهنده. اگر تو بخوای بهای محبت خدا را بپردازی که بنده او هستی و تو بندگی بکنی که الله را راضی بکنی، نمیشود. بهای محبت الله را هیچ کی نمیتواند بپردازد تا زمانی که فضل نکند، تا زمانی که کرم نکند. با بها نمیدهند. راههای زیاد داره برای شکار کردن، راههای زیاد داره که تو رو بگیره در آغوش رحمت بیاندازه، در دریای رحمت بیاندازه. یک کسی گناه میکنه بازگشت نداره، او را برای سرطان گرفتار میکنه. از روزی که به سرطان گرفتار میشه خدا گفتن شروع میکنه. 1 سال زنده نگهش میداره، 2 سال، 3 سال، 4 سال، تا که پاکش بکنه او وقت مرگ به سراغش روان میکنه. ندیدیم ما؟ یکی رو مال ثروت داده دیوانه شده، خدا گم کرده، مال ثروتش یک جا از پیش میگیره. این دوباره گوشه نشین میشه و دوباره مسجد نشین میشه. حالا در صف اول مسجد است، همه چیزش با سنت برابر است، یا در جماعت تبلیغ میره باز، یا در حلقه تصوف میره. کی کشیده ایره؟ خلق را با تو چونین بدخو کند، تا تو را ناچار رو آنسو کند. چون خدا خواهد که من یاری کند، میل ما را جانب زاری کند. راه را بلد است که چگونه صید بکنه، چگونه شکار بکنه. از هیچ عمل نیکی که انجام میده مسلمان کوچک نشمار. که من با یک مسلمان تیر شدم گفتم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، 3 تا ثواب گرفتی. به 3 تا ثواب، 30 تا این کم نیست. 30 ثواب در یک روز چند تا گناه میکنیم؟ آخه ما جمع نمیکنیم رحمات پروردگار رو. هر روز، هر شب قدر است. اگر قدر شناسیم، هر روز عرفه است. اگر ما بیدار باشیم، ما با چشم باز حرکت بکنیم، 1 گیلاس آب به یک مسلمان بده، نیتت همین باشه که کی رو راضی بکنی؟ الله. با 1 گیلاس آب داخل بهشت میگردونه. افضل ترین صدقه را پیامبر محبوبت میگه، بلند بگو صلی الله علیه و سلم، افضل ترین صدقه نیست که یه لقمه برداری به دهن زنت بگذاری. سبحان الله. امیرم الله حسنات در نامه اعمالت نوشته میکنه. سیدنا علی رضی الله تعالی عنه یک یهودی پرسان کرد که چند ساعت در روز و شب خدا را عبادت میکنین؟ حضرت علی صاحب فرمود 24 ساعت. چند ساعت؟ 24 ساعت الله را عبادت میکنین. گفت ممکن نیست مگر شما نمیخوابید، شما نمیخورید، شما با زنان خود هم بستری نمیکنید، شما کار ندارین، کسب ندارید، تمام روز در مسجدین، تمام شب در مسجد هستین. گفت نه، هم میخوریم، هم میخوابیم، هم مینوشیم، هم با زنان خود هم بستری میکنیم، هم کار خود را میکنیم، همیشه مطابق سنت نبی خود میکنیم. بخور مثل نبی یحببکم الله،
بنوش مثل نبی یحببکم الله، بخواب مثل نبی یحببکم الله، بخند مثل نبی یحببکم الله، اخلاق کن مثل نبی یحببکم الله، معامله بکن مثل نبی یحببکم الله، جهاد کن مثل نبی یحببکم الله. هر مسیری که تو حرکت میکنی سنت رسول صلی الله علیه وسلم در نظر بگی، الله اعلام میکنه بنده ایم تو را دوست دارم. اینی 24 ساعت عبادت است. به همون خاطر در حدیث وارد میشه که یهود از اول روز کار کردن تا پیشین، نصارا آمدن از پیشین کار کردن تا عصر، امت من آمد از عصر کار کرد تا شام، از اول روز تا آخر روز چقدر مزدکی بود امت ما برد. بگو یک بار الله اکبر. یهود آمدن از اول روز کار کردن تا وسط روز، نصارا آمدن از وسط کار کردن تا آخر روز، امت من نمازی دیگر آمد کار کرد تا شام، کل مزد برد. و اولین امتی که داخل بهشت میشه کی است؟ امت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم. 120 صف از روز قیامت. چند صف است؟ 120 صف روز قیامت صف میگیرن، تمام از آدم تا خاتم، از آدم تا خاتم. 80 صفش از امت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم. سبحان. چرا؟ تو امت کسی هستی کو حبیب خداست، تو امت کسی هستی که بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر در هر نشست و برخاست میتونی عبادت بکنی با تبسم که فی وجه اخیک صدقه، بخند به روی برادر مسلمانت صدقه نوشتنش. سبحان الله. با همراه زنت بنشین، من امروز در هتل گفتم صبح، با همراه زنت بنشین، صحبت بکن، محبت بکن، اخلاق بکن. یکی داخل مسجد نماز میخواند ولی با زن خود اخلاق ندارد، تو با زنت نشستی اخلاق میکنی، محبت میکنی، ثواب تو از اونی که داخل مسجد عبادت میکند به پیشگاه خدا به مراتب بالاتر است. گفتن یا رسول الله از جما، از همبستری هم ثواب میبری؟ رسول خدا فرمود از زنا گناه میگیری؟ گفتم بله، کسی که زنا بکنه گناه عظیم داره. گفت وقت زنا گناه داره، همبستری با زن حلالت ثواب داره. 24 ساعت عبادت نیست؟ زندگی امت رسول صلی الله علیه و سلم 24 ساعت عبادت. ناخونت میگیری به نیت ثواب، عبادت. مسواک میزنی، عبادت. روزه میگیری، عبادت. داخل مسجد انتظار نماز میکشی مثل که داخل نماز باش، عبادت. من دور نروم. دستگیری و سخاوت مسیر به سوی بهشت است. رسول پاک صلی الله علیه و سلم فدای تو شوم یا رسول الله، لو کان مثل احد، لو کان لی مثل احد ذهبا، اگر به اندازه کوی احد، آجیایی که رفتن کوی احد را دیدن، لو کان لی مثل احد ذهبا، اگر به اندازه کوی احد طلا به نزد من محمد باشد، ما یسرنی الا یمر ثلاث و عندی منه شیء. سبحان الله. عجیب بوده رسول پاک صلی الله علیه و سلم، عجیب بنده بوده. واقعا از توصیف ما بیرون است. این ذات بسیار عظیم و بزرگی بوده. فرمود به اندازه کوی احد اگر طلا داشته باشم خوشحال نیستم، مسرور نیستم که 3 روز بگذرد و چیزی از اون طلاها به نزد من باشد و من کل او را سخاوت در راه خدا نکنم. یعنی اگر به اندازه کوی احد طلا داشته باشم 3 روز نمیگذرد مگر همه شو در راه خدا انفاق میکنم. گفتن مگر همون اندازه نگه میدارم کدام کسی را که از پیشش قرض داره و من قرض خلاص کنم، این مقدرش نگاه میکنم، دیگه همش در راه خدا انفاق میکنم. این سخاوت کی است؟ سخاوت کی است؟ نامش بگیری کی است؟ محمد صلی الله علیه و سلم. همین نامش محمد، هر حرفش بوی محبت میده. که ریح المرسله میاد. سخاوت پیامبر مثل ریح مرسله بود، مثل باد تون که به سمت حرکت بکنه چقدر سرعت میره، اینمی قسم به سرعت در راه خدا انفاق میگه. ترس نداشت. روز مرد آمد به محضر رسول صلی الله علیه و سلم، گفت یا رسول الله چیزی به من بده.
پیامبر محبوب صلی الله علیه و سلم فرمود پیش من خود چیزی نیست، من خود چیزی ندارم، تو برو در هر دکانی که میری از اون دکان قرض بگی، بگو قرض مرا محمد میدهد. سبحان الله. این نگویی که من خود چیزی ندارم، چطور انفاق بکنم، چطور سخاوت کنم. از نبی علیه السلام یاد بگیر. گو برو از هر دکانی که میگیری بگو قرض بگیر، بگو قرض مرا کی میدهد؟ محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم میدهد. عمر نشسته بود گفت یا رسول الله چی کار میکنی؟ چیزی نداری قرض میکنی به مردم میدی؟ نبی علیه السلام مبارک ناراض شده. سخن عمر ناپسند شد به نظرش، خوش نیامد. این انصاری آمد گفت یا رسول الله هر چه خرج میکنی خرج بکن، کمی به مالک عرش نمیآید، عرشش پر است، خزانه هایش پر است. از این سخن نبی علیه السلام خیلی خوشحال شد، لبخند زد. خرج میکنی، هر چه خرج میکنی خرج بکن، هیچ کمی به مالک عرش نمیآید و خزانه هایش پر است. آخه ما که ترسو شدیم، ما که کم دل شدیم، ما که دست ما در وقت خرج کردن در مسیر حق میلرزه، دست ما میلرزه وقتی در فقیر میتیم. وقتی یک سفیر مدرسه میآید به نزد ما که کمک بکن برای مدرسه، پیشانی ما را چین میگیره. وقتی یک سائل و یک کسی که فقیر است به نزد ما میآید و نفس ما تنگی میکنه که زود از پیش ما بره، حالا پیش یک دو سه نفر از ما چیزی طلب نکنه که من مجبور یک سدی برش بدم. این کمدلی مازی است که ما خدای خود را خوب نشناختیم. ما به سخنان نبی خود صلی الله علیه و سلم خوب باورمند نیستیم، در حالی که قرآن به صراحت اعلام میکنه من جاء بالحسنه فله عشر امثالها والله یضاعف لمن یشاء. الله بخواهد به هر کی مضاعفش میکنه، چند برابر برش عطا میکنه. اینا را اگر ما کم دل هستیم، شما ببین در اسراف کردن در خرجهایی که خدا راضی نیست، در خرجهایی که فقط شیطان را راضی میکنیم، چقدر جرأت داریم. چه پولهایی که در عروسی ها ما مصرف نمی کنیم، چه پولهای گزافی که در سیاحت ها و در بزکشی ها و در تفریحات خود مصرف نمی کنیم، ولی وقتی همون مصرف در مسیر حق میکنیم، تو فکر میکنیم که یک تاوان از سر ما. وقتی ما زکات میدیم به یک مسلمان، فکر میکنیم چه یک احسان بزرگی به این کردیم. هی احسان تو نکردی، او احسان کرده که اون فقیر است که زکات تو رو میگیره و سبب دخول بهشت تو میشه. حتی بزرگان دین میگه وقتی صدقه را می آوردن، دست خود پایین میگرفتن از دست فقیر، خود از فقیر فقیرتر نشان میدادن. کل ما فقیری کی هستی؟ الله. بلند بگو والله الغنی و انتم الفقراء. الله غنی، شما همه ایتون فقیر هستین، با تمام داشته هایتون. ایلان ماسک تون فقیر است. والله الغنی و انتم الفقراء. کل شما فقیری. چرا؟ جان کی است؟ نفسی که میکشی از کی است؟ چشمایی که نور میده از کی است؟ گوشی که میشنوه از کی است؟ دستی که میگیره از کی است؟ این قلبی که بدون اختیار تو میتپد از کی است؟ این پمپ خونی که در تمام بدن تو شریان داره و جریان داره از کی است؟ اگه یه لحظه قلب توقف بده چی میشه؟ ایلان ماسک با 1000 میلیارد دلارش نیست دیگه. ای مسلمان، ما فقیر، داراییدار ما فقیر است، قدرتمند ما فقیر است، پادشاه ما فقیر است، کل فقیریم ما. پس سخاوت رسول صلی الله علیه و سلم، فدای تو شوم یا رسول الله، این سخاوت باز اثر کرده بود به اطرافیان نبی. در غزوه تبوک یادتون هست داستان ابوبکر و عمر. وقتی مسلمان شد حضرت ابوبکر 40,000 درهم داشت. چقدر؟ 40,000 درهم. در پول امروزی یک چیزی میشه.
40,000 درهم تقریبا 200 درهم فعلا 73,000 میشه. 1,000 درهم 5 افشان میشه. 3 لگو 50,000. 40 3 لگو 50,000 چقدر میشه؟ زود بگویید. 70 لک 140 لک دیگهش تقریبا 175 لک. 175 لک فعلا هم کسی داشته باشه تاجر گفته میشه نه؟ تقریبا 2.5 لک دلار میشه. حضرت ابوبکر صدیق وقتی مسلمان شد 70,000 درهم داشت. یعنی 2.5 لک دلار. بعد از مسلمان شدن همه را چی کرد؟ همه را انفاق کرد در مسیر حق. همه را انفاق کرد در اعلای کلمت الله، در مسیر اعلای کلمت الله. آخرین چیزی که ابوبکر می آورد در غزوه تبوک بود. پیامبر صلی الله علیه و سلم به صحابه گفتن هر چی دارین بیاورید. ابوبکر هم رفت خانه، عمر هم رفت خانه. حضرت عمر گفت امروز روز مسابقه است که من ابوبکر رو در این مسابقه میبرم. برنده بش. نصف مال خانه خود را جمع کرد. مثال عمر هست امروز در دنیا؟ کسی هست نصف زندگی خود را ببره؟ بگو یک مسجد ساخته میشه در فلانی منطقه 500 نفر زندگی میکنه مسجد ندارن. کسی هست بگو نصف زندگی برای مسجد؟ همین جهاد است دیگه. نصف زندگی خود عمر جمع کرد. مثال عمر که پیدا میشه. نصف زندگی خود را جمع کرد آمد گفت امروز دیگه روز برنده شدن عمر است. در هر میدان ابوبکر برنده است، امروز عمر برنده میشه. فدای تو شوم یا رسول الله. چه شاگردان تربیت کرده بودی، چه دلهای تربیت کرده بودی، چه فرزانه های تربیت کرده بودی. ابوبکر هم آمد و عمر هم آمد رضی الله تعالی عنهما و عن جمیع الصحابه. عمر چقدر مالت را آوردی؟ یا رسول الله نصف زندگی خود را، نصف دارایی خود را آوردم به خدمت شما. ابوبکر نشسته. یا ابابکر، یا ابابکر چقدر مال خود را آوردی؟ یا رسول الله همه مال خود را آوردم، همه زندگی خود را آوردم. ای ابابکر در خانه چی گذاشتی؟ یا رسول الله در خانه الله و رسولش را گذاشتم. سبحان الله. این سخاوت یار اول نبی است. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود من انفق زوجین فی سبیل الله، کسی که از مال خود دو نوع مال، از دو نوع مال خود در راه خدا انفاق بکنه، سخاوت بکنه، دستگیری بکنه به دو نوع مال، نودی من ابواب الجنه، از طرف دروازه های بهشت صدا زده می شود یا عبدالله ای بنده خدا ذالک خیر، تو بهترین کار را کردی. فمن کان، دقت کنید حدیث را، ابوبکر را بشناس. فمن کان من اهل الجهاد دعی من باب الجهاد. وقتی مجاهد در صحرای محشر در میان عرصات جمع است، از دروازه‌ای که به نام دروازه جهاد است، یک دروازه در بهشت چی نام داره؟ دروازه جهاد. از دروازه جهاد صدا زده می شود به مجاهد که از دیگه دروازه ها داخل نشی، اینی دروازه تو است. فمن کان من اهل الصلاه، اگر او نماز خوان است، یک دروازه در بهشت نامش چی است؟ صلات، دروازه نماز. دعی من باب الصلاه، دروازه نماز صدا میزنه ای نمازگزار از این دروازه وارد شو. و من کان من اهل الصیام، اگر او روزدار است دعی من باب الریان. در روز کسی روزه گرفته اینجا هست؟ سبحان الله. دعی من باب الریان، صدا زده می شود از باب الریان که دیگه دروازه ها داخل شد، از این دروازه داخل شد. و من کان من اهل الصدقه، و کسی که اهل صدقه است، فقط بخشیدن در راه خدا بلد است، شجاع است، دلیر است،
ترس هم ندارد، چرا میدارد خزانه های خدا پر است. و یمین الله ملعا، در حدیث میاد دست راست خدا پر است. اگر از اول دنیا تا آخر دنیا شب و روز خدا از آسمان بریزد به تمام بشریت، همه اینها لبریز از مال دنیا شوند، باز هم به اندازه سر سوزن از خزانه های خدا کم نمیشن. کم نمیشن. اگر از باب صدقه است، دعی من باب صدقه، از دروازه صدقه صدا زده می شود که از این دروازه داخل شد. در این میان صحابه که وقت حدیث بیان می شد، ابوبکر نشسته بود. کی نشسته بود؟ ابوبکر. هر که صحابی را دوست دارد، هر که صحابی را دوست دارد، همه اصحاب پیامبر نور چشم ما هست، ولی جای ابوبکر جداست. او یارگی است، یار غار نبی ماست. جای ابوبکر جداست. ارحم امتی به امتی ابوبکر. شرابی که دره میزد، میگه اشکایش مثل ابر بهار میچکید. برش میگفتن چرا گریه میکنی؟ گفت ای کاش این امت نبی است، اینو دوست دارم. ای کاش من گیرش نمیکردم که دره نمیزدم. مهربانترین مهربانان پیامبر میگه در میان امت برای امت ابوبکر است. ابوبکر در میان جمع است. یا رسول الله، بلند صلی الله علیه و سلم، یا رسول الله، آیا کسی هست که در روز قیامت از این دروازه ها، از کل این دروازه ها نام او را بگیرد و صدا بزند؟ آیا کسی در میان امتت هست که از همه این دروازه ها اسم او را بگیرد و همه دروازه های بهشت او را صدا بزند؟ رسول خدا فرمود ای ابابکر، اون کسی که از تمام دروازه های بهشت به او صدا زده می شود، او تو هستی. سبحانه، او تو هستی. ولی همین ابوبکر که نبی این گونه برایش گفته، می فرماید اگر یک پای من داخل بهشت بشوم، ترس این را دارم که خدا دستور بدهد که ابوبکر را ببرین به جهنم. این انداز از الله می ترسید. و سخاوت و دستگیری که داشت مصطح ابن اثاثه در واقعی افک، زمانی که به مادر ما عایشه رضی الله تعالی عنها تهمت به زبان نمی آید، به مادر ما تهمت زده شد، در میان این کسانانی که در این تهمت شریک بودند و این را پرداز دادن و نشر کردن، مصطح هم بود. مصطح کسی بود که فقیر و نادان. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه تمام خرج خانواده مصطح را میداد. این مصطح باز هم آمد شریک شد در همین شایعاتی که سر حضرت عایشه مادرمان بود. عایشه دختر کی است؟ دختر ابوبکر صدیق. محبوبه کی است؟ بلند بگو. رسول الله صلی الله علیه و سلم. مادر کی است؟ مادر ما، مادر امت. افتخارم میکنیم چه مادر داشتیم. عمرو بن عاص می آید از یکی از غزوات، یا رسول الله کی را دوست داری؟ پیامبر فرمود عایشه را دوست داره. او سوال میکنه، آرزویش این است که پیامبر بگوید عمرو را دوست دارم. جهاد برگشته دیگه، موفق برگشته. یا رسول الله کی را دوست داری؟ چی گفت؟ عایشه را دوست داره. گفت یا رسول الله منظور من از مردان است. گفت پدر عایشه را دوست داره. عمر میگفت به دخترش حفصه، تو را دختر ابوبکر فریب ندهد. کو محبوبه پیامبر است، کار نکنی. عایشه هر کاری که میکنه جایگاه از خاص است. تو کار نکنی با عایشه نبی که پدرش هم محبوب نبی است، خود عایشه هم محبوب نبی است. حالا برات میگم که عایشه چطوری شخصیت. از کجا این طرف آمدی؟ از ابوبکر صدیق، یار غار
رسول خدا صلی الله علیه و سلم از انفاق و سخاوتی که در راه الله داشت، از انفاق و سخاوتی که در راه الله داشت، همین عایشه در واقع افک مستح در مسیر کسانی است که با عایشه تهمت زدن. مستح هم سادگی کرد و با اینها شریک بود. صدیق اکبر گفت بعد از این به مستح هیچ چیز نمیدن، هیچ چیز هم نمیدن. آیه از فراز آسمان نازل می شود، الله رب العزت و الجلال توبیخ می کند ابوبکر را، اونهایی که صاحب فضلن، صاحب مالن، اگر کسی از خویشاوندانشان به اونها بدی میکنه این عفو و گذشت میکنه و انفاق در راه خدا میکنه و دستگیری میکنه و سخاوت میکنه. بعد از اینکه آیه نازل شد ابوبکر صدیق به گریه شد، به گریه شد، گفت مستح را بخشیدم، بعد از این همون مالی که میدادم باز هم میدهم. سبحان الله. از عایشه گفتم سخاوت عایشه را، این عایشه به مفتی به اونجا نرسیده. رسول صلی الله علیه وسلم از دنیا رفت. عبدالله ابن زبیر در زمانی که حکومتش بود با عایشه رضی الله تعالی عنها 80,000 درهم فرستاد. چقدر؟ 80,000 درهم. 40,000 درهم چقدر شد که نو حساب کردیم؟ 2.5 لک دلار. 80,000 درهم چقدر میشه؟ 5 لک دلار. بعضت عایشه مادر ما 5 لک دلار فرستاد، 80,000 درهم. وقتی که به نزد عایشه مادر ما آمد، عایشه مادر ما روزه بود. فرمود دستور بدین که فقرای مدینه جمع شوند، فقرای مدینه را جمع بکنید. همه فقرای مدینه جمع شدند. عایشه مادر ما 80,000 درهم را همه را در راه خدا انفاق کرد. هنوز غروب آفتاب نشده بود، هنوز غروب آفتاب نشده بود. 80,000 درهم همه سخاوت، همه دستگیری فقرای مدینه. همه که تمام شد کنیز آمد به عایشه مادر ما گفت مادر جان هیچ چیزی نگاه میکردی برای افطاری که شما روزه هستین، مقدار گوشت برای شما میگرفتم، شما با چه افطار میکنین؟ عایشه رضی الله تعالی عنها فرمود ای کاش وقت خبر میکردی، ای کاش وقت خبر میکرد. سبحان الله. ای مسلمان، دستگیری و سخاوت مسیر به سوی بهشت است. وقت فقیر دست دراز میکنه به سمت تو، پیشانی تا چروک نکو. وقتی از تو کسی کمک طلب میکنه تو مسیرت تغییر نده. وقتی کسی میآید به نزدت میگه به من کمک کن در حالی که تواناییش داری، بگو الحمدلله. چه بگو؟ الحمدلله. چرا بگو الحمدلله؟ برای اینکه تو را کی نشان داده برش؟ بلند بگو کی نشان داده؟ الله نشان داده. و بهانه میدهندت، به بهانه میدهندت، به همین طریق میخواد تو را به خود نزدیک بکنه. کسی پیش سیدنا علی رضی الله تعالی عنه آمد، گفت ای بزرگ مرد به من مقدار کمک کنید. گفت چقدر کمک کنم؟ گفت 10,000 درهم. نیازمندم، فقیر و قصدار. 20,000 درهم داد از علی. چقدر؟ 20,000 درهم. گفت من 10,000 خواستم 20,000 دادی؟ گفت 10,000 برای نیازت، 10,000 دیگر به خاطر اینکه خدا مرا به تو نشان داده است، برای شکرانگی. امروز ما در اسراف راحتیم، قوی هم هستیم، شجاع هم هستیم در اسراف کردن و فضول خرچی ها، در حالی که هیچ فایده هم نمیکنه، ثواب هم مرتب نمیشه. ولی وقتی انفاق در راه خدا میکنیم، وقتی در مدرسه و مسجد و فقیر و یتیم و بیوه، دست ما میلرزه، شکایت ما بلند میشه. سخاوت و دستگیری مسیر به سوی بهشت است. کسی به نزد سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه آمد، گفت چیزی از بیت المال بده. سیدنا عمر گفت که مجلس بیرون کنیم. وقتی که از مجلس بیرون شد، کسی در کنار عمر نشسته بود، گفت از مجلس بیرون کردی؟ گفت سائل بود، نیاز داشت. گفت او از بیت المال خواسته بود. اگر من از بیت المال به اون چیزی میدادم، من از جمله حکام ظالم و خائن روز قیامت محسوب میشدم، چون حق ندارم. گفت اگر از مال شخصی خود من طلب میکرد به اون چیزی میدادم. 10,000 درهم به دست کسی داد، گفت به اون نفری که آمده بود دستش بده. چقدر؟
10,000 درهم. وقتی 40,000 درهم 2.5 لک دلار شود، 10,000 درهم چقدر میشه؟ سخاوت و دستگیری مسیر به سوی بهشت است. سیدنا عثمان رضی الله تعالی عنه میخوام این را براتون بیان بکنم که رسول صلی الله علیه و سلم در رأس سخاوتمندان بود که ریح المرسله مانند باد تند سخاوت میکرد. اما اون شاگردان نبی چگونه از این رنگ گرفته بودند، چگونه تربیه شده بودند. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه در غزوه تبوک رسول صلی الله علیه و سلم فرمود کی است که مجاهدین اسلام را تجهیز بکنه؟ سیدنا عثمان از جای خود بلند شد، یا رسول الله 300 شتر در راه خدا. چقدر؟ 300 شتر با تمام بارش، با تمام نیازمندی های یک مجاهد در راه خدا. هر شتر به اندازه یک موتر 2000 امروزی به نزد عرب ارزش داشت. این هم آرام نگرفت، رفت به خانه. 1000 دینار برداشت. چقدر؟ 1000 دینار، 1000 مسقال طلا، 1000 مسقال طلا برداشت. آمد در طبق اخلاص در کنار رسول صلی الله علیه و سلم نشست، گفت یا رسول الله این هم به مجاهدین اسلام سخاوت و دستگیری است، این هم انفاق در راه خدا است. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود بعد از این عثمان هر کاری که میکند بکنه. معنیش چی است؟ یعنی چنان کار امروز عثمان کرده که به برکت این کار هر کاری که بعد از این عثمان انجام بده جز خیر چیز دیگر نیست. در روز قحط مدینه که همه فقرای مدینه بیداد میکردن از گرسنگی، 100 شتر را عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه از سرزمین شام با بار از گندم خواست، آمد وارد مدینه شد. اینجا را خوب گوش کنید. وارد مدینه شد. تجار رفتن پیشا پوش این کاروان، گفتن کاروان از کیست؟ گفت از عثمان است. با عثمان گفتن ای عثمان از شام چقدر که خریداری کردی 2 برابرش برات میتیم. چقدره؟ 2 برابرشه. اگه 1 لک خرید 2 لک برات میتیم. عثمان گفت کسی هست از این بالاتر میدهد، از این بالاتر خریدار است. گفتن 2 برابرش برات میتیم. حضرت عثمان گفت کسی هست تاجر هست که از این بیشتر میدهد؟ گفت 3 برابر. گفت من میشناسم کسی رو که از این بیشتر میدهد. تا 5 برابر تاجرای مدینه پیشنهاد دادن به حضرت عثمان. حضرت عثمان آماده نشد. گفتم که تاجر مدینه که ما هستیم، دیگر کی هست کن جرأت را بکنه از 5 برابر بالا بدهد؟ عثمان گفت شاهد باشین که من به الله فروختم. بلند بگو الله جل جلاله. به کی فروختم؟ به الله فروختم. چون الله آغاز دادنش در برابر یک چند تاست؟ 10 برابر است. گفت من به الله می فروشم که 10 برابر خودش در قرآن وعده داده. والله یضاعف لمن یشاء. اگر بخواد از این بیشترش میگردونه. انفاق کی شد؟ انفاق عثمان به علی رسیدی. علی رضی الله تعالی عنه هم شاگرد رسول صلی الله علیه و سلم، سالانه درآمدش به 100,000 رسیده بود. چقدر؟ 100,000 درهم. سالانه درآمد حضرت علی به 100,000 درهم بود. وقتی از دنیا رفت 70,000 درهم قرضدار بود، نزدیک به 4 لک دلار. چقدر؟ 70,000 درهم قرضدار بود. پرسیدن که علی 70,000 درهم قرضدار است برای چی؟ گفت برای اینکه هر کسی که می آمد این سخاوت میکرد، دستگیری میکرد، چیزی که باقی نمون از مردم قرض گرفته به مردم میداد. وقتی فرزندش حسن نشست بعد از وفات پدر، هر ساله 100 تا غلام را آزاد میکرد. 100 تا غلام را آزاد میکرد. بعد حسین آمد همین کار را کرد. بعد از اینکه حسین رضی الله تعالی عنه شهید شد دیگر بازی توقف کرد. پس سخاوت و دستگیری رسول پاک صلی الله علیه و سلم میگه خلقان یحبهم الله. 2 تا صفت است که دوستش داره؟ الله دوست داره. 2 تا صفت است که الله دوست داره. و خلقان یبغضهم الله. 2 تا صفت است که الله از اون نفرت داره. فرمودن فاما اللذان یحبهم الله
او دو تا صفتی که الله او دو تا صفت را دوست داره، یکیش فالسخاوه و السخاوه و السماحه، یکیش سخاوت است، سخاوت کردن در راه خدا. لیث ابن سعد را میگن، لیث ابن سعد 80,000 دینار درآمدش بود. چقدر؟ اینو دقت کنید، 80,000 دینار درآمدش در سال بود، در کل عمر سرش زکات واجب نشد. 80,000 درهم درآمد داشت در سال، در کل عمر سرش زکات واجب نشد. چرا؟ برای اینکه او را پیش خود نگه نمی داشت، تا آخر سال کلش انفاق در راه خدا میکرد. سبحان الله. دو تا صفت است که الله دوست داره، یکی سخاوت است. ای مسلمان، به خدا کلید بهشت است. درد داری سخاوت، درد داری صدقه در راه خدا. یکی از دعوتگران میگه من در عربستان رفتم، دندان درد شدم، اینقدر دندانم درد میکرد که همین مناسک حج درست انجام داده نمیتونستم. خدای چی کار بکنم درد دندانم تسکین شود؟ یک بار یادم آمد که رسول معظم اسلام با آواز بلند بگوین صلی الله علیه و سلم میگه داووا مرضاکم بالصدقه، شما مریضهایتون به صدقه تداوی بکنید. گفت یادم آمد، مقدار پول از جیب خود کشیدم به دست فقیری دادم، به خدا قسم همون دادن من، همون جا که پول لا دادم، همون جا دندان من تسکین شد. گفت 7 سال میگذرد دوباره درد دندان بر نگشت. از عبدالله ابن مبارک براتون گفته بودم، مرد آمد گفت دانه به پای من بیرون شده، 7 سال از درد میکشم، هر کار کردم، هر درمانی که بود انجام دادم، هر مسیری که بود تجربه کردم، درد تسکین نشد. حضرت عبدالله ابن مبارک فرمود در همین اطرافی که زندگی میکنی جستجو بکن، در جایی که مردم نیاز به چا دارن یه چا بکن درشان. میگه این جستجو کرد تا در جای نیاز چا پیدا کرد، همون جا رفت شروع کرد به کندن چا. همین که چا تمام شد، آب برآمد، همون لحظه ای که آب برآمد، همون لحظه درد پایش هم تسکین شد. این معجزه میکنه. یکی از معجزه هایش امی گناه تا قسم پاک میکنه. آتش ازم چطور میخوره؟ اینمی قسم صدقه، یکی توبه پاک میکنه، یکی صدقه پاک میکنه. یکی توبه است، یکی صدقه است. صدقه پاک میکنه، مثل همون زنی که در آغاز براتون گفتم، رسول صلی الله علیه و سلم فرمود الصدقه تطفئ الخطیئه، صدقه گناه را قسم محو میکنه، کما یطفئ الماء النار، قسمی که آب سر آتش بیاندازی چی میشه؟ خاموش میشه. اینمی قسم گناهانتون صدقه محو میکنه و نابود میکنه. مریضت شفا میده، مشکلات زندگیت حل میشه. آرامش در کجا پیدا میشه؟ در قلب پیدا میشه. هیچ چیزی بالاتر از خنداندن دل فقیر، از خنداندن لبان یتیم، از خنداندن لبان بیوه نیازمند دیگر چیز آرام کننده در عالم وجود نداره. بهترین مسکن گفتن یا رسول الله چشمان من خشک شده، اشک نمیریزاند. گفت یتیم را پیدا بکن، نوازش بده، کفالتش بکن، اشک در چشمان تو جاری میشه. پس هیچ چیزی که اون اندازه قلبت را آرام بکنه بالاتر از انفاق و بالاتر از سخاوت در راه خدا نیست. الله رب العزت و الجلال آنچه که گفتیم به ما شما توفیق عملش نصیب بگردونه.